أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المنان الظاهر في كل شيء بالبينة والبرهان والباطن لكل شيء بالإحاطة والسلطان والمتكلم بلا جوارح في التوراة والإنجيل والزبر والفرقان. ثم الصلاة والسلام على من نظر إليه القرآن الملقب بالحبيب والمكنى بأبي القاسم والمسمى بمحمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا، حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا. ولكم في رسول الله أسوة حسنة. این عید سعید را تولد با سعادت منجی عالم بشریت حضرت ختمی مرتبت رئیس دین ما و فرزند گرانقدرشون حضرت امام صادق صلوات الله و سلامه علیه رئیس مذهب ما که بزرگترین عید است، خدمت همه حضار محترم، برادران و خواهران محترمه تبریک عرض می کنم. و همچنین در این شب مقدس و در این مناسبت مقدس مکانی مقدس افتتاح شد، افتتاح این فرع از مؤسسه امام حسین را خدمت این جالیه محترم، مردمی که در مونتریال هستند و برادر عزیزمان جناب آقای دکتر طباطبایی تبریک عرض میکنم. انشاءالله که مردم به نحو کامل از این مؤسسه و از این فرع از مؤسسه امام حسین به نحو شایسته‌ای استفاده کنند. خداوند انشاءالله به توفیقات برادر عزیزمون جناب آقای دکتر خلیل طباطبایی که واقعا انسانی خدوم و پرکار و پرفعالیت و بسیار بسیار شایسته، دانشمند، خداوند انشاءالله توفیقات ایشون رو روز به روز بیشتر کند و سایه‌شون رو مستدام بداره انشاءالله. در این مناسبت امشب انسان واقعا متحیر است که چه بگوید، چون انسان وقتی راجع به یک مطلبی میخواد سخن بگه لازمه که احاطه بر مطلب داشته باشه، ولکن این مطلبی است که مطلب بر ما احاطه داره، نه ما بر مطلب. فلذا سخن بسیار مشکل است و تعبیری که در دعای ندبه است که شموس و طالعه در مورد اهل بیت علیهم السلام، شمس خورشید نورانی تعبیر شده در این دعا. همچنان که به شمس عالم ملک نمی شود با چشم نگاه کرد، به جرم او
به شعاع او بلکه می شود نگاه کرد و فهمید به شمس عالم ملکوت هم که محمد و آل محمد علیهم السلام با چشم عقل، چون عالم ملکوت دیگه، رؤیت در عالم ملکوت هم وسیله ملکوتی میخواد. وسیله ملکوتی رؤیت چشم عقل است. اونم چه عقلی؟ اون عقلی که از هوا و هوس خالی باشد. انارة العقل مکسوف بطوع هوا و عقل عاص الهوا یزداد تنویرا. با اون تنویر عقل بشود به این شمس عالم ملکوت، یعنی وجود نازنین سید انبیا و خاتم انبیا و فرزند برومندشان امام صادق علیه السلام نگاه کرد. به مقامی رسیدن که منتها الیه مقامات در مورد مقامهایی که قابل تصور است در این عالم. یعنی شما میبینید وقتی در قرآن حضرت ابراهیم طلب میکند از خدا مقام اسلام را. مقام اسلام مقامی است که ابراهیم علیه السلام متمنی وصول به این مقام است. و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اولا دعا میکند، بعد طلب میکند از خدا ابراهیم خلیل ربنا وجعلنا مسلمین لک و من ذریتنا امة مسلمه. یعنی طلب میکند وصول به مقام اسلام و تسلیم را. ولکن این همه مقام نیست. ما فوق مقام اسلام مقام رضاست. چون انسان اگر تسلیم خدا بود ممکنه یه وقت راضی بشود به اون چه که خدا پیش میارد، یه وقت راضی نشود. اگر راضی بشود میشود تسلیمی که رضا به رضا الله، به قضاء الله. اونم بعد از مرحله اطمینان. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیه. یعنی وقتی به اطمینان برسد. قلوب همه مضطرب است. قلوب البشر، کل قلب ها. چرا؟ سرش چیه؟ سرش اینه که تمایلات و تقاضاهای بشر خیلی زیاده، لایتناهاست. هر چی طلب میکنه بازم میخواد. چه موقع مطمئن میشه؟ وقتی به خدا برسه. چون که 100 آمد 90 هم پیش ماست. وقتی به خدا رسید الذین آمنوا و تطمئن قلوبهم بذکر الله الا بذکر الله تطمئن القلوب، میشه نفس مطمئنه. بعد که شد نفس مطمئنه ادخلی فی عبادی راضیة فادخلی راضیة مرضیه. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیه. به مقام رضا. بعد از مقام رضا یعنی ما فوق مقام رضا مقام محبت است، مقام الحب. این مقام مقامی است که ما فوق مقام موسی، ما فوق مقام عیسی، ما فوق مقام ابراهیم. مقام حب. یک عبارت بگم خدمت شما عزیزان از امام صادق علیه السلام. فرزندش جلوش راه میرفت. کان للامام صادق علیه السلام ابن صغیر یمشی مقابل الامام، راه میرفت. یک مرتبه افتاد و از دنیا رفت. فوقع و مات دفعتا.
بلا ای شک، بدون هیچ دلیلی. خب اعضای بیت، شاگردان، تلاميذ ناله کردن، فریاد زدن، زنها مخدرات، یعنی شروع کردن به ناله، صیحه. امام علیه السلام فرمود صیحه نکنید. یه نگاهی به این فرزند کرد و نظر الى هذا الابن الصغیر فقال سبحان، دققوا بهذه النکته، الله اکبر، هذا مقام الحب، این مقام حبه. سبحان من یقتل اولادنا ولا نزداد الا حبا. یعنی نه این که فقط راضی است به رضا الله به قضا، بلکه محبتش زائد میشه. این کار هر کسی نیست، این کار جعفر ابن محمد، این کار علی ابن ابی طالب، این کار امام حسین. ترکت الخلق طرا فی هواکا و ایتمت العیال لکی اراکا. کار حسینی است. این اسمت خاتمی است، اسمت امیر المؤمنین است، اسمت امام صادق است، ما فوق اسمت جمیع انبیا و مرسلین است. وقت یه همچین اشخاصی، الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المؤمنین و الائمه المعصومین. اگر انسان تو مسیر اهل بیت حرکت بکنه، یک جمله و یک عبارت عرض بکنم و دعاتون بکنم برای اینکه قلوبمون منور به کلام نبوی بشود. آمد خدمت رسول اکرم، قال یا رسول الله اوصنی، فقال احفظ لسانک. گفت یا رسول الله منو موعظه کن، نصیحت کن. فرمود زبان تو حفظ کن. فقال یا رسول الله اوصنی، اینی که انه این وصیت به حفظ لسان وصیتی نبود در نظر این شخص. فقال اوصنی، نصیحه مثلا طویله. فقال صلی الله علیه و آله و سلم احفظ لسانک، زبان تو حفظ کن. فقال یا رسول الله اوصنی، فقال صلی الله علیه و آله احفظ لسانک ویحک وهل یکب الناس علی مناخرهم فی النار الا حصائد السنتهم. مگر غیر از این است که به وسیله زبانها به جهنم میرن مردم؟ چرا زبانتون رو مراقب نیستید؟ چرا با یه زبان دل میشکنی؟ چرا غیبت میکنی؟ چرا تهمت میزنی؟ چرا آبروی مؤمن رو میبری؟ چرا با آبروی ما وجه المؤمن؟ امام زین العابدین علیه السلام پرده کعبه رو گرفت، فرمود تو محترمی، کعبه محترم، ولکن ارز المؤمن اعظم منک. به وسیله زبان با ارز مؤمن بازی کنند. میگه من شیعه امام صادقم، من اهل دین اسلام، پیغمبرم خاتم انبیاست، رئیس مذهبم جعفر ابن محمد است. پس چرا زبانمون رو مراقبت نمی‌کنیم؟ همین نصیحت برای من و برای همه شما عزیزان کافی است از رسول گرامی اسلام. خداوند قسم میدیم به حقیقت محمد و آل محمد توفیق عمل به این دستورات نورانی به همه ما عنایت بفرمایید. محمد سید الکونین، محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم، فاق النبیین فی خلق وفی خلق
ولم يدانوه في علم ولا كرم. أشرق كالشمس بغير حاجب من مشرق الوجود نور الواجب. لقد تجلى مبدأ المبادئ من مصدر الوجود والإيجاد، أو من سماء عالم الأسماء نور المحمدية البيضاء. يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة، نتوجه إلى قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. نیت میکنید، حاجاتتون رو مد نظر میگیرید، امشب ایدی بگیرید از دست با برکت پیغمبر از این خانه امام حسین بدون قضاء حاجت بیرون نریم انشاءالله. یا ابا القاسم یا رسول الله یا امام الرحمة یا سیدنا و مولانا، انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا جميعا يا وجيها عند الله اشفع لنا فرج صاحب الزمان يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أحينا مؤمنين وأمتنا مؤمنين واجعلنا من شيعة أمير المؤمنين. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والناس واجعلنا من أعوانه وأنصاره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.